عنوان گزینی را گفتیم و سیاست گذاری هم گفتیم، شما به عنوان طراحان دانشنامه. اما این مرحله که مهمترین مرحله و عملیاتی ترین مرحله است که مدخل گزینیه. مدخل گزینی یعنی چه؟ یعنی یه ساختمان ما می‌خوایم آجراشو بگذاریم، آجراشو میگذاریم، الان فونداسیون همه کاراشو کرده، می‌خوایم آجر بگذاریم. که اولین کاری که می‌خوایم بکنیم تعریف مدخله. اصلا مدخل یعنی چه؟ مدخل همون عنوان مقاله هست در چی؟ در دانشنامه. عنوان مقاله و مرتبط با موضوع دانشنامه هست. مثلا مداخل اهل بیتی باید حتما مرتبط باشه با موضوع و توی شناسه ادامه مدخل باید بتونی این ارتباط را نشون بدی. مثلا اگر من توی جامعة المصطفی، توی دانشنامه جامعة المصطفی اعرافی داشتم، شناسش چیه؟ ریاست. اولین رئیس جامعة المصطفی. ببین یه شخصیت ارتباط باید داشته باشه. نمی نویسی مدیر حوزه علمی قم ربطی به ما نداره. یه شناسه مختصر، اولین رئیس جامعة المصطفی. یا اگر مرکز جهانی داشتم، مرکز جهانی چیه شناسش؟ چه ربطی به جامعة المصطفی داره؟ نه، نام عنوان جامعة المصطفی، عنوان قبلی جامعة المصطفی. اگر مثلا من تاجیکستان داشتم، چه ربطی به جامعة المصطفی داره؟ یا یکی از به اصطلاح نمایندگی‌های جامعة المصطفی. پس این مدخل یک یا دو کلمه است که مرتبط با موضوع دانشنامه است. مثلا شما دانشنامه به اصطلاح متفکران امروز بود دانشنامه‌تون. سید قطب چیه؟ چه ربطی داره؟ مصری مثلا، یکی از متفکران مصری. خب پس مرتبط با موضوع دانشنامه. خب خیلی چیزها مرتبط هستن. گنجایش یعنی ظرفیت برای نوشتن یک مقاله حداقل با چی؟ 100 کلمه. پس مدخل باید بتونی یه مقاله علمی دربارش بنویسی که 100 کلمه باشه. آقای عرافی مثلا در سال چند به دنیا اومد، تحصیلات حوزویشو چیکار کرد، بعد چیکار کرد، بعد دیگه این اطلاعاتی که میدید لازم نیست مرتبط با جامعة المصطفی باشه، مرتبط با مدخل باید باشه. اطلاعاتی که میدی، مقاله‌ای که مینویسی، آنچه که ذیل مدخل نمیشه میشه اسمش مقاله است. مقاله‌ای که مینویسی باید 100 صفحه درباره این مدخل مطلب باشه. 100 کلمه بخشید. 100 کلمه مطلب باشه. 100 کلمه میشه 1/3 صفحه. یعنی ممکنه یه چیزی ما شک داشته باشیم، مدخل میشه یا مدخل نمیشه. میپرسیم 100 کلمه مطلب داره یا نداره. مثلا ببینید ما اصحاب ائمه رو تو دانشنامه اهل بیت شک داشتیم کدومشون رو مدخل بکنیم. بعضیاشون رو میرفتی کلی میگشتی میدیدی مثلا 2 خط میتونی صحبت بکنی. حالا این شرط برای چی گذاشتن؟ این شرط برای این گذاشتن که با فرهنگنامه اشتباه نشه. فرهنگنامه 2-3 سطر یا 1 سطر می‌نویسی، ولی مدخل دانشنامه باید حداقل 100 کلمه بتونی بنویسی. برای حد اکثر هم قید هست. چی؟ برای حد اکثر. حد اکثر بحث میکنه. خب این که گفتم اتفاقی نیست و شما توی این کتابا نمیبینید. مثلا توی این کتاب تعهدات المعارف بزرگ یا کتابای دیگه‌ای که به عنوان مقدمه نوشتن نمیبینید، ولی عملاً روی این تکیه دارن و توی اطلاعات شفاهیشون هست. میگن مدخل را باید بتونیم
100 کلمه دربارش بنویسیم. یه شرطی گفتن، باز این شرط را من قبول ندارم. گفتن شخصیت های مدخل میشن که 50 سال از مرگشون گذشته باشه. لزومی نداره. ممکنه زنده هم باشه و مدخل باشه. الان یک دانشنامه ای هست، دانشنامه امام جمعه ها و مدخل دارن. همه امام جمعه ها سابق لاحق همشون مدخل دارن. این 50 سال به خاطر چی میگن؟ به خاطر این میگن که به نظر اونایی که گفتن 50 سال تاریخی میشه دیگه. حوادث یا شخصیت های 50 سال پیش رو تاریخی میدونن، الان را تاریخی نمیدونن. ما در دانشنامه یه زن مسلمان که بودیم، من نظرم نبود ولی دیگران مثل شورا بالاخره به این نتیجه رسیده بود که زنایی که مردن. بله، بعد یک کسی بود تو بخش تاریخ این زنای هنرپیشه و اینا را اسمشون رو داشت، هر کی میمرد خوشحال میشد. میومد به ما اطلاع میداد که این مرد. حتی بعضی وقتا میل داشت که بمیره میومد. به هر حال کار علمی اینا رو بر نمیتابه. الان ببینید مثلا ما در دانشنامه دایره معارف بزرگستان مدخل امام خمینی داریم. 100 سال هم نیست که از دنیا رفته. یا در دانشنامه امام خمینی کلی افراد زنده داریم. مثلا در دانشنامه امام خمینی توسلی کیه؟ چه ربطی داره با دانشنامه امام خمینی؟ رئیس دفتر امام بوده. خب پس این هم این شرط ها عمدن گفتم که توجه بهتون داده باشم. خب این تعریف مدخل.